بیشمار مثال وجود داره که وجود کرمچاله‌های ذهنی یا کرمچاله‌های آگاهی رو اثبات میکنه. برای خود من هم پیش اومده که عملاً تجربه کردم، دیدم کرمچاله ذهنی وجود داره. حدود 30 سال پیش بود، رانندگی میکردم. توی جاده ماشینم چپ میکنه. این اتفاق شاید حدود 2 الی 3 ثانیه بیشتر زمان نمیگیره. یعنی شخص ثالثی که از بیرون نگاه کنه فکر میکنه 2 الی 3 ثانیه بیشتر زمان نمیبره. ولی عزیزان، در حین چپ کردن من بیشتر از 10 ثانیه زمان داشتم. انگار برای خودم زمان بسیار زیادی داشتم که هر کاری دلم میخواست میتونستم انجام بدم. خیلی عجیب بود. میتونستم با حوصله فرمون رو به هر طرف بچرخونم. میتونستم حواسم رو به پدالهای زیر پا بدم. انقدر زمان داشتم. یعنی مغز من، آگاهی من در اون لحظه معنای فضا و زمان رو عوض کرده بود. زمان و فضا رو کشیده بود. اون 2 الی 3 ثانیه واقعی رو به 10 ثانیه تبدیل کرده بود. عزیزان، از این کرمچاله های ذهنی میشه استفاده های زیادی برد. بیشمار گفتم مثال وجود داره که وجود این کرمچاله ها رو اثبات میکنه. افراد بیشماری هستن که از وضعیت آ به وضعیت ب جهش کردن. وضعیتی که در حالت عادی ممکنه 1 سال الی 10 سال زمان ببره، ولی برای اینها در کسری از ثانیه این اتفاق افتاده. تبدیل وضعیت صورت گرفته از حالت آ به حالت ب، از حالت درماندگی، ضعف، ترس، نگرانی به یک حالت نرمال و بهینه و مطلوب مثل اقتدار، قدرت، ثروت و وضعیت مطلوبی رو تونستن پیدا کنن در کسری از ثانیه. بر همین اساس یک مدیتیشن آماده کردم که بتونیم با هم انجامش بدیم و اگر وضعیت نامطلوبی در حال حاضر دارید بتونید به وسیله این مدیتیشن به یک وضعیت مطلوب تبدیلش کنید. اون هم نه با یک زمان بسیار زیاد، بلکه بتونید وضعیت نامطلوب آ رو در کسری از ثانیه به وضعیت مطلوب ب تبدیل کنید. اگر مشتاقید لطفاً تا انتهای ویدیو با من همراه باشید. لطفاً در یک وضعیت راحت قرار بگیرید. ترجیحاً ستون فقراتتون صاف باشه. عزیزان، صاف بودن ستون فقرات به خاطر اینه که ستون فقرات حمل کننده جریان‌های الکتریکی و مغناطیسی مغز و سیستم عصبیه. هنگامی که مستقیم باشه این جریان‌ها به خوبی هدایت میشن و شما میتونید جریان‌های الکتریکی و مغناطیسی رو از ستون فقرات هدایت کنید به مرکز لیمبیک مغزتون. پس در یک حالت کاملا راحت بنشینید. راحت که میگم یعنی ستون فقرات صاف ولی عضلات وانهاده، عضلات رها و ریلکس باشه. 3 نفس عمیق و راحت بکشید. عمل دمتون 4 شماره، حبس دمتون 2 شماره و بازدمتون 6 شماره طول بکشه. 3 نفس عمیق بکشید. حالا وقتشه که 2 وضعیت مطلوب و غیر مطلوب رو مشخص کنید. وضعیت نامطلوبی که الان دارید رو مشخص کنید و یک اسمش بدید. مثلا نگرانی مالی، عصبیت، درماندگی، ناامیدی. وضعیت آ یک وضعیت نامطلوب و یک وضعیت ب رو هم در نظر بگیرید. وضعیت ب حالت مطلوب رو داره، مثلا اقتدار مالی، قدرت، آرامش.
احساس عشق، احساس ثروت. وضعیت ب رو هم که مشخص کردید با یک کلمه مشخصش کنید، مثلا اقتدار مالی. این دو وضعیت رو کامل مشخص کنید تا بریم سراغ مرحله بعدی. در مرحله بعدی درون سرتون، درون مغزتون، درون آگاهیتون یک تونل رو در نظر بگیرید. تونلی شبیه کرمچاله‌ای که در فیلم میان ستاره‌ای دیدید. یک تونل رو در نظر بگیرید که ورودی تونل یک جای تیره و تاریک و بسیار متراکم و متشنجه و خروجی تونل یک جای روشن و دلبازه. پس الان دو تا وضعیت آ و ب رو دارید، مثلا وضعیت درماندگی و وضعیت اقتدار، و یک تونل دارید. این تونل همون کرمچاله آگاهیه. عزیزان، ناخودآگاه شما کرمچاله آگاهی رو میشناسه. فقط کافی ازش بخواید که این کرمچاله رو ایجاد کنه. خودش میدونه چی کار کنه. پس شما الان کرمچاله‌ای رو که ایجاد کردید، یک کرمچاله برای کوتاه کردن زمانه، برای کوتاه کردن مکانه، برای واپیچی بافت فضا و زمانه. کرمچاله‌ای رو که انتخاب کردی میخواد زمان رو فشرده کنه. یک زمان 10 ساله، 1 ساله رو به کسری از ثانیه تبدیل کنه. پس الان دو تا نقطه آ و ب رو دارید. دوباره توی ذهنتون تصورش کنید. وضعیت آ، درماندگی، ناامیدی. وضعیت ب، وضعیت مطلوب، اقتدار، ثروت. و یک تونل کرمچاله‌ای، کرمچاله آگاهی که قرار این دو وضعیت رو بر هم منطبق کنه، اون هم در کسری از ثانیه. درون کرمچاله آگاهی عزیزان وضعیت خطی نیست، همه چی فشرده است. زمان هم فشرده است. زمان 1 ساله میتونه به 1 ثانیه تبدیل بشه. پس الان دو تا وضعیت داریم و یک کرمچاله. حالا وقتشه که بریم سراغ مرحله بعد. در این مرحله کف دستاتون رو روی همدیگه بذارید. احساس کنید فضای درون مغزتون ما بین دو تا کف دستتون قرار داره. میتونید بیارید از بالا شروع کنید. فضای درون سرتون رو حس کنید ما بین دو تا کف دستتونه. حالا بیاید این فضا رو متراکم کنید و دو تا کف دستتون رو به همدیگه فشار بدید. حالا احساس کنید وضعیت آ که الان دارید میون دو تا کف دستتون داره فشرده میشه، متراکم میشه و به یک نقطه روشن و بسیار کوچیک تبدیل میشه. پس شما اومدید وضعیت حال حاضرتون که مثلا درماندگیه، فقر، ناامیدیه، اون رو اومدید بین دو تا کف دستتون قرار دادید و فشردهش کردید، متراکمش کردید تا به یک نقطه نورانی بسیار کوچیک تبدیل بشه. پس وضعیت الانتون رو تبدیل به یک نقطه کردید، یک نقطه قابل تعریف. شما وضعیت مثلا درماندگی رو، وضعیت فقر فعلی رو تبدیل به یک نقطه کردید. حالا این رو در ابتدای تونل قرار بدید. در ابتدا در دهانه ورودی کرمچاله ذهنیتون قرار بدید.
و ببینید که مثل یک گلوله شلیک میشه درون کرمچاله. من زمان میدم تا بتونید این رو تصویر کنید، تجسم کنید. ببینید که وضعیت فعلی که متراکم شده و به یک نقطه کوچیک تبدیل شده مثل یک گلوله شلیک میشه درون کرمچاله ذهنیتون. این تبدیل عزیزان، وضعیت فعلیتون قابل تعریفتون شلیک شد درون کرمچاله ذهنی و ببینید که از درون کرمچاله عبور میکنه. کرمچاله کارش چیه؟ تبدیل وضعیته. نه با زمان، نه به صورت خطی و منطقی، به صورت جهشی، شهودی. پس وضعیت الانتون شلیک شد درون کرمچاله ذهنی و ببینید از درون این کرمچاله عبور میکنه و از اون طرف کرمچاله میاد بیرون و منبسط میشه و به وضعیت مطلوبتون تبدیل میشه. حالا وضعیت مطلوب رو ببینید، درکش کنید، حسش کنید، انرژی روانی بهش بدید. ببینید وضعیت مطلوبتون مثلا اقتداره، احساس ثروته. در اون طرف کرمچاله تبدیل به یک نقطه شده و داره منبسط میشه، میاد کل فضای ذهنتون رو پر میکنه. حالا وضعیت مطلوب رو، نقطه ب رو گسترش بدید، بذارید بیاد کل فضای سرتون رو پر کنه، گسترش پیدا کنه به چاکرای گلوتون، به چاکرای قلبتون. بذارید کل وجودتون رو وضعیت مطلوب پر کنه. این رو به صورت انرژی احساسی باید حسش کنید. عزیزان بهش انرژی بدید، انرژی روانی بدید. بذارید کل وجودتون پر از حالت مطلوب بشه. ناخودآگاهتون داره یاد میگیره که برای تبدیل وضعیت آ به ب، وضعیت سنگین و سمی آ تبدیلش به وضعیت مطلوب ب، نیازی به مسیر خطی نیست. نیازی نیست یکی 2 سال 10 سال زمان طی بشه. دارید به ناخودآگاهتون میگید میخواید این تبدیل وضعیت در کسری از ثانیه صورت بگیره. ناخودآگاهتون میدونه چی کار کنه. فقط کافی این مدیتیشن رو انجام بدید، بقیهش رو بسپارید دست ناخودآگاه و ارتباط ناخودآگاهتون با کتابخانه آکاشیک و ذخایر ژنتیک. این رو ناخودآگاهتون میدونه چی کار کنه. پس نیاز نیست نگران این موضوع باشید. شما فقط کافیه وضعیت آ، نقطه آ رو تحویل کرمچاله ذهنی بدید و از اون ور وضعیت ب یا مطلوب رو دریافت کنید و گسترشش بدید به کل وجودتون. من مدتی سکوت میکنم تا وضعیت حالت ب رو توی کل وجودتون حس کنید. الان وضعیت اقتدار رو حسش کنید. اگر وضعیت مطلوبتون وضوح بود، مطمئن باشید که نفستون سبکتر میشه. اگر وضعیت مطلوبتون اقتدار و قدرت بود، ثروت بود، مطمئن باشید که ستون فقراتتون صافتر میشه. و اگر وضعیت مطلوبتون آگاهی بود، مطمئن باشید که این رو در ذهنتون حس خواهید کرد. روشنی رو حس خواهید کرد. حس میکنید روشن ضمیرتر شدید. عزیزان این مدیتیشن رو چند بار دیگه تکرارش کنید. بذارید تا ناخودآگاهتون یاد بگیره
که برای تبدیل وضعیت زیاد نیازی نیست منطقی باشه، خطی رفتار کنه، کافیه از کرمچاله ذهنی استفاده کنه. از اینکه تا پایان ویدیو با من همراه بودید سپاسگزارم. تا دیداری دیگر، بدرود.